انزلی از شهرهای شمالی گیلان واقع در کنار دریای کاسپین است. این شهرستان به سال 1324 هجری شمسی به تصویب پارلمان بندر پهلوی نام گرفت که پس از انقلاب مجدداً به نام قبلی یعنی انزلی نامیده شد. روایات زیادی راجع به وجه تسمیه شهر انزلی وجود دارد. شادروان جهانگیر سرتیپور درباره نام انزلی چنین می‌نویسد: در کتاب فرهنگ واژه‌های فارسی در زبان عربی، انزل به معنی لنگر است که از فارسی به عربی راه یافته است. در فرهنگ گیلکی واژه زل به معنی تماس و مماس آمده است. این واژه در ترکیب آبزل به کار رفته که به سطح زیرین قایق که در تماس با آب است اطلاق می شود. از سوی دیگر آب انزلی و آب دریا پیوسته با هم در تماس بوده و به اصطلاح گیلکی همزل بودند. این همزلی در محل تلاقی آبهای دریا و مرداب در حوالی مچشکنها بین قاضیان و انزلی مشهود است. در تبدیل واژه همزل به انزل، چنان که می‌دانیم در فارسی و گیلکی واژه‌های ه و الف و همچنین میم و نون در مواردی جانشین یکدیگر می‌شوند. پس انزلی را می‌توان به معنای لنگر و لنگرگاه و یا به معنای کف قایق و تلاقی محل آب رودخانه و دریا دانست.